سلام دوستای عزیز، با امید از اینکه همه‌تان جور صحتمند باشین با همه اعضای خانواده ایتان. خوش آمدین به برنامه نگینها با من مهناز. بسیار خوشحال هستم که میمان خانه های شما شدیم. امشب شب دوشنبه فبروری 22. بسیار برنامه جالبه در نظر گرفتیم براتون. راجع به بخشای بسیار جالب حرف میزنیم، چیزای جالب حرف میزنیم. بخش اول ما راجع به زیست که ما چرا باید دیگران را ببخشیم و چرا بخشیدن یک کار خوب است. در بخش دوم ما راجع به خوبی‌ها و بدی‌های درس آنلاین گپ میزنیم که بله زیاد سرش صحبت کردیم، اما حال بسیار جدی گرفتن در مکتب و میخوایم راجع به زمان صحبت کنیم. در آخر برنامه راجع به رسمی هفته برنامه نگینها حرف میزنیم و برنامه خداوند یکتا برنامه امروز آغاز میکنم. بخش اول ما راجع به زیست که چرا بخشیدن کار خوب است. دوستای عزیز، بخشیدن بسیار کار خوب است، از خاطر که میتونین پس شخص که نمیخواین ببخشینشانه و کی ندارین در مقابل جزوا و او را پس به دست بیارین و بسیار خوبی ها داره. اول براتون میگم بخشیدن یعنی چی، معنی بخشیدن چی است. بخشیدن یعنی گذشتن از فکرای رنجش و انتقام به حق شخص مقابل که او شخص نمیخواین ببخشید و شما فراموش نمیکنین که شخص چی کرده، بلکه زندگیتان ادامه میتین. تیر میشین، میگین که خب این گپ شد اما گذشت. خوبیای بخشیدن چی است؟ قسمه که گفتم وقتی که آدم خوش باشه ساعت آدم هم شکر جور می باشه. خوبیای بخشیدن چی است؟ سیستم دفاعی بدنتانه قوی تر می سازه. این بر من بسیار جالب است، مخصوصا در وقتای سخت کرونایی به درد ما میخوره. فشارتان نورمال می باشه. البته مکس فکر میکنم وقتی که زیاد به حق یک کس کینه داشته باشین و بسیار قهر باشین، ضربان قلبتان حتما دب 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 بسیار تیز می باشه. از خاطر وقتی که شما آرام باشین و خوش باشین فشارتان هم نورمال است. تشویش کمتر می داشته باشین مثل همین شوارد و رابطهای سالمتر می داشته باشین، نه تنها با شخصای دیگر بلکه همراه اون شخصی که می بخشین. حال تاثیرای و چیزای بده که به آدم میکنه و نقصای که به صحت ما داره که نداشتن اینه میره براتون توضیح میدم. اولش رابطهایتان با دیگران هیچ خوب نمی باشد. رابطهای ناسالم می داشته باشین، بسیار قهر با صحبت میکنین. زندگی را با آرامی شما با آرامی تیر کردن نمیتونین، لذت زندگی را نمیفهمین و زندگی خسته می باشین. البته تشویشتان هم زیاد می باشه و بسیار دیپرس می باشین و جگرخون غمگین می باشین، نمیخواین با دیگرها باشین. حالا شما شاید پرسان کنین که خب مهناز خوبیایشم گفتی، بدیایشم گفتی، بدیای کی نداشتن گفتی، خوبیای بخشیدن گفتی، اما من آماده بخشیدن از این شخص نیستم. چطور به اون مرحله من برسم؟ بعضی چیزایی هسته که امرایتان حال شریک میسازم که شما را کمک میکنم. اولش فکر کنین راجع به که چطور اگه اینمی شخص من ببخشم شما را کمک میکنه در زندگی و زندگیتان خوبتر میسازه. وقتی که من میخوایم یک شخص ببخشم، من زیادتر راجع به فکر میکنم که من اینمی شخص دوستیشه و محبتشه و اعتمادش پس به دست میارم. هم شما میتونین که اعتماد از او پس دست بیارین و هم شخص دیگه میتونه که اعتماد شما را به دست بیارن. خب
این گفتم شاید مانا نمیفهمم، اما منظور من میفهمید. فکر کنین راجع به چیزای مثبتی که در زندگیتون میشه وقتی که شخص میبخشید. وقتی که فکر میکنین راجع به بخشیدن شخص، از نظر قربانی فکر نکنین، بلکه فکر کنین شما حل کننده مسئله هستین، از خاطر که کل چیز واقعا به دست شماست. وقتی که شما قربانی باشین و فکر کنین که خب این نفر چی نظر داره، این نفر چی نظر داره، و واقعا که فکر کردن از نظر شخص مقابل بسیار شما را کمک میکنه تا که به مرحله بخشیدن برسید. آسان کار نمی باشه دوستای عزیز تا که آماده بخشیدن شوین، مخصوصا وقتی که زیاد کینه دل باشین، که متاسفانه زیاد انسانای دنیا کینه دل هستن. زیاد وقتی که چیز میشه دل میگیرن، اما کینه دل نباشین، از خاطر که براتون زیاد نقص میکنه. همیشه مثبتای زندگی را فکر کنین. البته یک ذره یگان وقت زیاد سر آدم فشار میاره که گفته از این مردم اکسپلود میکنن، میکفن از گریان چیزا، اما باید پس استاد شد. اچ که نباشه یک دوست خوبتان شاید باشه، یک دختر کاکا یا عمه یا خاله یا مامایتان شاید باشه. فکر کنید. Why should we forgive others? Now, forgiving others is the best thing to do, in all honesty. And it will help you so much in life, and it will keep you very happy in life. I'm first going to tell you the definition of forgiving someone and what does forgiving someone mean. It basically means letting go of thoughts of resentment and revenge towards that person. And also, you're not like forgetting what they've done, but you're moving on in life. You might talk to that person and say, yes, you did this to me at this particular time, but it's over now. We need to think about the future and the present. I would like to tell you the benefits of forgiving someone. The first is, of course, it's going to keep you very happy in life. You're going to actually have a strong immune system, which is very, very interesting for me. And it's very handy-dandy for you during this pandemic. It helps you to have a normal blood pressure, forgiving someone, because your heart isn't beating all the time like, oh my God, what am I going to do towards this person? Why did they do this to me? Oh my God. Your blood pressure is going to be normal. You're going to have less stress, of course. And also, you're going to have healthier relationships with not only others, but with that person that you've forgiven. Now I would like to tell you the effects of holding a grudge on someone. And in Dari, we say kina. There are very bad effects that having a grudge has on our bodies. For example, we will have anger in all relationships, and we will not be happy with others. Why? Because we're talking to them in a very rude and angry way, which is not the way to go in a relationship, whether it's with your parents, your friends, anyone. You can't enjoy life. You don't feel it, you don't like it, and you just don't see the point of it, which is not what we want to be doing at all. You're also going to have so much stress, which is not good for you, as y'all know. Now, you might be wondering, okay, Mehnaaz, you told us the good about forgiving and what it means. You told us the effects of holding a grudge, which really we shouldn't be doing. But I'm not ready to forgive this person. They've done something that's hurt me so much. I don't want to forgive them. How do I get to that stage?
that stage of forgiveness. Now, let me tell you, very first thing, think of how it can improve your life. Because whenever you want to do something, you need to think about the good and the bad. So, what I do when I want to forgive someone is I think, okay, if I forgive this person will be mine now. They will become my friend once again. They will become a good cousin of mine once again. Whether it's from uncle, aunt, it doesn't matter. You're also going to be having a very good relationship with the other person. Don't think from the point of view of a victim, but think from the point of view of a problem solver. Because it really is in your hand. If you forgive this person, you'll be a lot happier with them and, it's over. But when you don't forgive them and you hold a grudge on them, you're never going to get that person back, which, believe me, sucks. You are the judge. Always remember that. It will not be easy, okay? It will not be easy, just like everything in life. We need to be strong. We need to get back up again. Sometimes you might explode with your emotions because you've kept them you've kept them in so much, but it's okay. You've got to stand back up. I know it's difficult to forgive someone, especially if they've done something terrible to you. But remember that thinking positive and doing good is a lot better than doing bad and thinking negatively. حالا دوستای عزیز یک وقفه کوتاه میگیریم پس برمیگردیم. برگشتیم از وقفه دوستای عزیز و بخش دوم ما راجع به خوبی‌ها و بدی‌های درس آنلاین و رفتن به مکتب است. البته ما زیاد راجع به موضوع صحبت کردیم در پروگرام‌های گذشته، اما به نظر من بسیار یک موضوع جالب است، مخصوصا حالا که وقت کرونایی است. ما به صفت یک شاگرد این پرسن وقتی که آنلاین درس خواندم چی را طی کردم. خب ما همراه شاگردایی که در صنف خودم بودم، همراه معلمایی که در مکتب مرا درس میدادن، همراه زوا بودم. اما مثل شاگردای آنلاین دیگر واره نبودم که استفاده از رایت سپیس میکردن و همراه یک معلم نو می بودن. نمیفهمم که هر روز تغییر میکنه معلمشان یا اونمو یک معلم است و با شاگردایی که هیچ نمیشناسن نه، ما اقسم نبودیم. حالا برتان پروتکلای اینمی مکتب میگم که حالا بعد از وقت سابق چطور سخت شده رفتن به مکتب و چیزا اضافه شدن، کدام پروتکل‌ها اضافه شدن. حالا راجع به خوبی‌ها و بدی‌هاش گپ میزنیم. اول آنلاین یک خوبیش مثل همیشه آرامتر میباشین در خانه و امن میباشین. قدر امن که میباشین در مکتب قدر زیادتر از او در خانه میباشین. دومین، شما به زیادتر چیزا میتونین که برسین. مثلا شما اگر در مکتب باشین نی چیزم یادم رفته در خانه، اما در خانه که باشین کل چیز هسته. میتونین که اگر نشته میکنین کدام چیز کتابچیتون صفحهش خلاص شده در مکتب مشکل است، شاید از معلم بخوایی، اما میتونین که در خانه قرار کتابچه که خود بگیرید و استفاده کنید. سومین خوبیش نان گرمتر و خوبتر. از نظر خود میگم این شاید یک ذره خنده‌دار باشه، اما وقتی که ما در خانه هستم مادر جان من بیشتر زحمت میکشه. البته مادر جانای عزیز ما یا پدر جانای عزیز ما یا خود ما میتونیم که نان بر خود جور کنیم در خانه و این بسیار خوب است. مادر من میشه گرم و نرم نان میاره
می آورد برام بسیار مزه میداد. پختش واقعا عالی دیگه. این یک خوبی بسیار زیاد بسیار خوب، یک چیز خوب است که وقتی که در خانه باشین میتونین که از نان مزه‌دار و گرم لذت ببرین. بدیای آنلاین بودن، اولش بسیار زیاد وقت در کامپیوتر، به حد و به اندازه اسکرین تایم گفته از این مردم، و میفهمین که زیاد تکنولوژی استفاده کردن ما را به یک مریضی نمیگم، اما به یک حالت بسیار خراب میرسن. اول سردرد میشیم و وقتی که سردرد میشیم فشار ما بالا میاد. غیر از این که یا بگردیم یا دور باشیم یک چند ساعت چیز میباشه. البته زیادتر طفلا فشارهای خود نمیبینن، اما حتما سردرد میشدین در وقت آنلاین. دومش برای حالت روانی ما آنلاین بودن خوب نیست از این نگاه، چرا که ما شاید بسیار غمگین باشیم که نمیتونیم دیگه اونمو فرصتی که داشتیم که همراه دوستای خود مقابل شویم و یک جا باشیم او را از دست دادیم. همراه خانواده بسیار خوش می باشین، اما میخواین با دیگر صحبت کنین. و ما که در صنف هفت هستم، چی دروغ بگویم، هیچ کس در صنفم کمره خود روشن نمیکرد و ما پشتشون واقعا دق میشدم. خب آخرین بدی آنلاین بودن، مشکلات با اینترنت. البته ما سر کمپانیای اینترنت ما تومت نمی کنیم. این کار از خاطر میشه، از خاطر که جایی که اینترنتش استفاده میکنیم، مثلا راجرز یا بل، زیاد نفرها حتما استفاده میکنن از خاطر آنلاین درس خواندن و زیاد نفر که استفاده کنه اینترنت و وای فایش از شما را کم میکنه و کوالیتی وای فای و اینترنت پایان رفته میره. این بسیار مشکلات امرایش مقابل میشیم. خب حالا برتان خوبیا و بدیای درس این پرسته نمیگم. خوبیایش در این حالت که قرار داریم، البته امروی دوستای خود میباشیم. درس مثل همیشه وقتی که امروی معلم باشم، پیشروش باشم، سوال پرسان کنم، خوبتر جذب میکنم. و ما می هفته که تیر شد واقعا که دیدم یک نمره یک ذره بلندتر رفته بود. شکر خدایا دیگه ببخشین که قسم عکس العمل نشان دادم. و سیومین خوبیش ای بود که ما تانستم باز یک ذره فخار شم، از خاطر که در درس آنلاین که بودم زیادتر وقت شیشته بودم و قدر زیاد وقت نداشتم که بخیزم یکان ورزش کنم، یکان ذره بگردم. و حالا که در مکتب هستم شکر میتونم که زیادتر با دوستای مثلا سپورت کنیم و کار دیگه کنیم. بدیایش اقدر امنه که در خانه می باشیم، البته نمی باشیم از خاطر با شخصای دیگر می باشیم که از خانه ما نیستن. دومین بدیش ایست که واقعا برای شاگردا سخته. در امر پروتکل‌های که حالا اضافه شده بیخی مکتب رفتن بسیار سخت شده. البته اول سکرین میکنن، امر کاغذ، زیاد چیزا با اونمو کاغذ هم اضافه شدن. یک وقت بود که تنها 4 چیز اگر یکیش آدم میشد، مثلا اگر دلبدی میداشتی و میدیتان خراب میبود یا یک ذره سرفه میکردین یا تاو داشتین، در اونو 4 کار اگر او 4 چیز به شما میشد، اگر او 4 چیز شما را میشد، اگر تاو میداشتین یا سرفه میکردین یا غیره، در خانه باید میبودین. و چیزای دیگه بود مثلا گلوندردی و بخیالم اشتیا نداشتن و نچشیدن مزه نان که در اون چیزا باید
مکتب زنگ بزنین و تنها پیش دکتر برین. کلش آل در جمعی شده که اگه یکی از این 8 چیز شماره شده، البته من 8 چیز نگفتم، اما یکان تایش گفتم 8 چیز است. اگه یکی از این چیزا شماره شده باید استخانه باشه. بس خلاص. بیخی سخت شده، بسیار سخت شده. دومیش که زیادتر ضد عفونی میزنیم در مکتب، که بخیالم در مکتب و ما، البته من خواهم در مکتبای دیگران نرفتیم، اما شاید مکتب شما باشه هر نیم ساعت بعد باید استخانه ضد عفونی بزنیم که بسیار جالب است. هر دفعه که بیرون میبریم و هر دفعه که داخل میریم. فاصله را بسیار سخت گرفتن که اگر از 2 متر بیشتر شما فاصله نداشتین با شخص مقابل، مثلا یک شاگرد یا یک معلم، شما ماسکتان اجازه ندارین بکشین و فقط میتونین که ماسکتان بکشین در وقت نان و در وقت بیرون رفتن. ما چی دروغ بگویم، میزای ما یک ذره نزدیک است قدر که میگن از نگاه ازی که کی در پلویتان است 2 متر شکر فاصله است، اما پشت پیشونی ما قدر فاصله نیست که من به نظر ما یک ذره زیادتر باید باشه. بسیار سخت است واقعا دور بودن از دوستای خود. اگر دیوالت یک گپ خوب میگی تا میگه که آفرین ای کارت چقدر خوب کردی، دلت میشه که نمی شانیش دست بزنی بگوی خیر ببینی، اما نمیشه. I would like to talk about the pros and cons of online learning. I know I've talked about this so much in my shows. However, it is a very important and very interesting thing to talk about now that we're like in a pandemic and everywhere's closed. I am going to share my experience, the good and the bad of being online as an in-person student. Now it's been a little bit different compared to my last show, and what protocols have been added to the previous protocols that were followed at school now after such a long time being online. Let's first talk about the good of staying home and doing online learning. First of all, we were with our own classmates and we were with our own teacher, and I'm not sure, but in online learning where you're using Brightspace, I think you get a new teacher every day, or you might have the same teacher for like all of online learning, and you might even be with students you don't even know. So it was completely different, my experience being online during the 2 months of online learning. First of all, as I said, it was that. Second is that we're obviously safer at home than we were at school because, we're just in our homes. We're only seeing very few people every single day, which are our family members, which probably don't go outside that much. The second is that we will have access to more supplies and things at home. For example, you might be at school and your notebook runs out of pages. The teacher might even not have pages. Sometimes they do. And you'll be like, oh man, where do I write these notes? I wish I was at home. I forgot my other notebook at home. So when you're at home, you might have a problem. For example, your notebook's out of pages. Oh, you could just go get a new one. Or you could just get a piece of paper. The third thing that's good about online learning, good food. I love food, and I'm going to talk about it. When I was online, my mom gave me the best food. She makes the best food. I don't want to make a competition or have a competition like, oh, whose mom cooks the best. I'm just saying because it really is delicious. When I was at home, I got to enjoy warm and delicious food. Obviously, when food's a little bit on the colder side and it's not the way you want it, it's not going to be the best. When you can actually have sandwiches where the lettuce isn't
like fabric and isn't so liquidy and blech with the sauce, it really tastes good. And now I'm going to talk about the cons. First of all, too much screen time, you guys. We were on our computers for hours, and that is just too much in general. We shouldn't be spending more than like around an hour or two on technology. And you know what too much screen time leads up to? Headaches. And you know what headaches mean? High blood pressure. I could feel so many headaches, and I had so many headaches during online learning that I cannot even explain to you. The second, mental health as always. You will be very depressed because you can't see your friends. Now, I'm going to tell you from, the perspective and my experience of a grade 7 student. I'm in a grade 7, 8 class, and no one except for the teacher put her camera on. No one. And that was sad because I would really miss seeing them. Half of them probably have like animals and flowers as their profile pictures. You're also going to be very upset, not getting out of the house. You lost the only chance of actually seeing your friends in person and seeing their faces. Also, there was a mask. There was always lunchtime, which this puts a very bad, puts our mental health in a terrible state. The third thing, internet issues. I had so many internet issues. Now, I'm not doing this to say, okay, this network is good, this network's bad. You might have had excellent Wi-Fi, you might have had terrible Wi-Fi, but in general, from the perspective of us students, when lots of people were using the internet and Wi-Fi, it made the quality of the Wi-Fi and the internet like just come down, which is not what we need, especially when we are on our computers and devices for hours. Now I would like to talk to you about the good and the bad of being at school. First of all, you get to see your friends. You're going to be a lot more happier. You will, of course, be able to get the information from the teacher better, and you will be able to understand what the teacher is telling you more, because of course her voice or his voice isn't cutting out like the internet. And the third thing is that you will probably get higher marks. Now the bad. You're not going to be as safe, of course. Being at home is obviously safer than going in person and seeing other people. Second of all, it is going to be tough for you. Because really, being far from your friends is hard. And there are so many protocols that have been added. I've noticed on the screening paper that the symptoms that, there were only 4 symptoms at the beginning where, if you had any of these 4 symptoms, you had to stay home. And if you had any of these 4 symptoms, just call us or call the doctor. But now all 8 of those symptoms, if you have any of them, you have to stay home. And also, this is in my school. I'm telling you guys my personal experience. It might be different in your schools. But we hand sanitize every 30 minutes. And they've taken the physical distance, the social distancing a lot more seriously now. If you aren't farther apart from another person, at least like by 2 meters or more, you can't take your mask off outside. And inside, you can't take your mask off unless it's lunchtime, which really is difficult. You might see a friend of yours and they might say something really good to you and you want to just pat them on their shoulder and say, thanks, man, or thanks, my friend, but you can't. It's hard. I get it. It's fine.
تشکر دوست عزیز از اینکه تا به حالا همراه ما یک جا بودین. حالا براتون رسمی این هفته برنامه نگینه‌ها را نشان میدم که رسمی این هفته نگینه‌ها کی است؟ بانو آریانا سعید. البته ما 100% مثل زور رسم نکردیم اما کوشش خود کردیم. یکی از عکسای سابقیش است که چند سال پیش گرفته بود، در فیسبوک خود نشر کرده بود. اگر خوشتون آمد لطفا لایک کنین در صفحه فیسبوک نگینه‌ها و صفحه اینستاگرام ما. من راجع به یک چیز میخواستم کوتاه صحبت کنم. شاید از موضوعی که در شبکه‌های اجتماعی تیک شده خبر شده باشین یا بزرگسالان ما شاید خبر شده باشن. کلشان کرونا زبانی گرفته. کل نفرایی که گپایشان گوش میکنین که خب الهی این نفری تا کرده این نفری تا کرده، لطفا خودم مبتلا به کرونا زبانی نکنین. لطفا خدا نکنه که شما به چیزا درگیر شوین. تشکر از عزیزایی که ما را تشویق کردن به کار هفته گذشته. This is the Neginaha drawing of the week. If you like it, please like it on our Neginaha Instagram page and Facebook page. It is the drawing of our amazing singer Ariana Said. Now, I haven't drawn her exactly, but I drew her from a photo she had taken a couple years ago and had put on Facebook. So I haven't drawn her exactly like that, but it's kind of close. Before I say anything else, I would like to say that, you probably know about what's going on social media. Your parents might know, adults in general might know. All the news places that you are hearing that are pumping out new news about people doing different things, usually celebrities. Don't listen to it. They all have verbal corona, and I do not want you guys to be infected by verbal corona. So please try your best to stay away from it. Yes, I know it's interesting, but please stay away from it. حالا دوست عزیز میخوایم تشکری کنم از عزیزایی که ما رو تشویق کردن به کار. هفته قبل ما برنامه خود صبح سالگریم ثبت کردم آماده، از خاطر که زیاد کارخانگی داشتم میخواستم وقت سر کنم و دو وقت رسومی نه عکس ما و اینمی نشته کردن کاکا خاله جانم که سالگریم از روز نشده بود، اما از او خاطر من قدر گپ نزدم راجع به سالگریم. اما دوسته عزیز بسیار میبخشین که نتانستم که در برنامه خود شما را تشکری بگویم، اما عالم میگم. تشکر بسیار زیاد از پیام‌های نازنینتان و از اینکه لایک کردین اونم پوسته. در پوست کاکا جانم خب بسیار زیاد نفرا لایک کردن و کومنت ماندن که اگر من اونمو را میگفتم والا بلاک اونمو مکمل یک پروگرام میشد. اما شکر میکنم از اینکه اقدر عزیز و مرا دوست دارن و در یادشان هستم. اما من نفران حال میگیرم. در پوستی که من نشر کردم در نگینه‌ها بسیار تشکر از کاکا مقدوم جان، کاکا تمیم جان، کاکا جلیل جان، کاکا ناهید جان، کاکا زمان بلوچ جان، کاکا زمان عطایی جان. بسیار تشکر از مینیونایتان، خاله فریبا جان، خاله فروزان جان، کاکا نثار جان، کاکا شفیق جان، کاکا یوسف جان، خاله بیزی جان، کاکا سالم جان، آروین جان و خاله سرابارک جان. و کومنت ها خب بسیار زیاد است، از خاطر نام نمیگیرم، اما یگان تش که یادم است دکتر صاحب سویلا جان عزیز که بسیار تشکر از این که لایک کردین و کومنت موندین به من، و خاله سلما جان. همین نام زیادتر در فکرم است، اما
البته دیگران برام پیام فرستادن و دوستشم دارم. کلتان دوست دارم. تشکر از عزیزایی که رسامی ما را لایک کردن. هفته قبل که درخت قلبم بود، از خاله بیزی جان، کاکا سالم جان، خاله فریبا جان، کاکا مکتوم جان، کاکا سادت جان، ایمان جان و یعقوب جانشان و کاکا نصار جان. و تشکر از لایک های شخصایی که لایک کردن صفحه فیسبوک نگینها را. حالش فرشته شایان جان، کاکا داوید جان و کاکا کفایت الله جان. بسیار تشکر دوستای عزیز که همراه ما یک جا بودین تا اینمی آخرای برنامه. اما من یک چیز هست که دیگه هم دارم. بله، برنامه بسیار طولانی دارم. من یک چیز به سالگیریم گرفتم. خب من میخواستم براتون نشان بدم. البته نمیخوایم تیم بدم شواف کنم گفته ازی مردم، اما یک چیز هست که به نظر من بسیار جالب است و خودتان میتونین در خانه جور کنین. مادر جان پدر جانم یک چیز گرفتن برای قسمی که میفهمین و هم خوب سعی میفهمن که من نقاشی زیاد خوش دارم و رنگ کردن خوش دارم. اینی تکه که هست مثل تکه کندس وارسته. خب یک طرفش بسیار درشتک است و یک طرفش خوب لشم است. این که هست دوستای عزیز، اگر خوب نزدیک بیارم جایکای بسیار خرد است، نمره دارد. من باید از امرای از اینمی رنگا اینمی رنگ کنم و یک گرگ نشان میده. خب یک گرگ در زمستان زیاد رنگا امرش هست که باش براتون نشان بدم. تقریبا 24 رنگ باش براتون نشان بدم. 1 2 3 4 هر کدام 6 دانه است. خب اینمی نقاشی رو ما رسم میکنیم، رنگ میکنیم که قسمی که گفتم مثل گرگ است. بسیار کار جالب است اما بسیار جنجالی. ما شاید بگوین که خب مهناز ما شاید ایره نتونیم به دست بیاریم، این شاید در آنلاین پیدا نشه، ما چطور قسم کار مثل تو رو جور کنیم، چیز مثل تو رو کنیم؟ یک توت کاغذ بگیرین یا یک کنوس بگیرین. کنوس ها زیادتر سور پیدا میشه به قیمت های مناسب. میتونین که یک رسومی کلان کنین. ما در خانه کردیم چندین بار. رسومی کلان کنین، بازونمو را خرد خرد جایکا جور کنین و اگر چندین رنگ از چندین قسم زونمو رنگ داشته باشین، مثلا یک آدم رسم میکنین، یک دختر، یک بچه، میتونین که چندین رنگ پوستی اگر داشتین هر کدامش نمره بتین، باز اونمو رسمی تا نکنین و بسیار خوبش میاید. خب بسیار تشکر از اینکه همراه ما یکجا بودین تا آخر برنامه. تشکر از اینکه مرا بسیار زیاد حمایت کردین و تشکر کردین به کاری یافته. خدا کنه برنامه خوشتان آمده باشه. لطفاً برنامه نگینها را دوشنبه شب ساعت 6 بجه از طریق تلویزیون جهانی امید 24 فراموش نکنین. الله نگهدار.